دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدم. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। قید کلمه است که حالت و چگونگی فعل را بیان می کند. قید زمان بیانگر زمان وقوع فعل است. امروز، دیروز، فردا. امشب، دیشب، فردا شب. همیشه، ناگهان، گاهی. امسال، پارسال، اکنون یا حالا. مانند ما امروز کلاس تکواندو داریم. امروز. ما همیشه به پارک می رویم. همیشه. قید مکان بیانگر مکان وقوع فعل است. مانند اینجا، آنجا، همه جا. پایین، بالا، چپ، راست، عقب، جلو. زیر، رو، میان یا بین، داخل، بیرون، دور، نزدیک. ما اینجا کلاس تکواندو داریم. اینجا. دایی بهرام من سمت چپم نشسته است. چپ. تلویزیون دور است. دور. یا مادرم نزدیک من نشسته است. نزدیک. گربه پایین درخت است. ما داخل اتاق هستیم. داخل. اتومبیل خارج خانه است. خارج یا بیرون. من بین بابا و مامان هستم. یا نمکدان بین شکردان و ظرف حلیم است. قید کیفیت بیانگر چگونگی وقوع فعل است. مانند خوب، بد، زشت، زیبا. آهسته، تند، زود، دیر. مثل سهراب خوب می‌دود یا سپیده زیبا نقاشی می‌کند. عارفه زود میخوابد یا عارفه دیر از خواب بیدار میشود. مادر بزرگ تند قالی میبافد. قید مقدار بیانگر مقدار فعل است. مانند کم یا اندک، زیاد یا بسیار، چند، چقدر، سر و سر. مانند عارفه کم غذا میخورد یا سهراب چند بسته شکلات خرید. بچه ها شکلات زیاد دوست دارن. منم شکلات زیاد دوست دارم. आपको फिर नींद नहीं आ रही है? अरे हाँ, मैं तो भूल ही गई थी। दादा साहब ने ये एक सिम कार्ड के साथ हमें तोहफे में दिया है। अरे वाह, बहुत अच्छा है।
इनके हम शुक्रगुजार हैं। बहुत अच्छा घराना था। सब लोग खेल कूद में दिलचस्पी रखने वाले, पढ़े लिखे, पुरखुलूस, खुश व खुर्रम। खुदा इनको सलामत रखे इंशाल्लाह। ये क्या है? गोली है। मैं जानता हूँ गोली है। किस चीज के लिए है? ये दादी अम्मी ने दिया है और ये हकीमी गोली है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। किस चीज के लिए है? ये नींद न आने की गोली है। दादी अम्मी कह रही थी कि आप इसे जबान के नीचे रख दीजिए। जैसे ही मुंह में घुलेगी आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब नींद आ गई। तो मैं रख लूं जबान के नीचे? तुम्हें यकीन है ना? बिल्कुल यकीन है। पुदीने का मजा मीठी भी बहुत है। दानिश साहब उठिए जनाब, नाश्ता 1 घंटे से तैयार है। नाश्ता? इस मौसम में नाश्ते की बात ही कुछ और है। काश ईरानी हलीम हो। अब नाश्ते पे टूट न पड़े जनाब, यहाँ सब आपको फनकार समझते हैं। मैं अपने ऊपर सेंसर की कैंची नहीं चलाता। آقا دانش و سمیرا جون تازه ازدواج کردن و برای ماه عسل به ایران تشریف آوردن که این سفر برای این زوج خوشبخت هم یه سفر کاریه و هم یک سفر تفریح. آخه خود آقا دانش قصد دارن که از کشور ما ایران یک مجموعه مستندی هم تهیه بکنن که برای خودشون جنبه تحقیقاتی هم داره که در ضمن باید تو این سفر زبان فارسی رو هم خوب یاد بگیرن. انشالله یاد میگیرن. جوان هستند و باهوش و تحصیل کرده. البته پدر، خود سمیرا جون با زبان فارسی آشنا هستن. من و سمیرا جون در دانشگاه زبان و ادبیات فارسی با هم همکلاس بودیم. خیلی روزای خوبی بود، واقعا یادش بخیر. بله همینطوره، واقعا یادش بخیر. پس بنابراین خیلی خوبه، شما بهترین معلم رو داری. بله این امتیاز بزرگیه. وقتی همسر انسان معلمش هم باشه یادگیری چند برابر میشه. دختر منم معلمه، همین روستای پایین درس میده. این خیلی جالبه که شما هم کشاورزید هم معلم. البته فاطمه جان تو دوره تحصیل خیلی دانشجوی ممتازی بودن. خیلی ممنون سمیرا جون، شما هم خیلی خوب بودید. اتفاقا من توی دانشگاه زبان دوم و زبان اردو انتخاب کردم، به خاطر همین میتونم کمی اردو صحبت کنم. خب دانش جان، موافقیم بعد صبحونه بریم دامنه کوه دماوند؟ ये दमावंद पहाड़ पर चलने को कह रहे हैं. بله من موافق هستم. خیلی ممنون. هم فال و هم تماشا.
با که مشوره से हम सादे अफ़आल से शुरुआत करते हैं। फारसी में मजमूई तौर पर हर फेल के 3 ज़माने होते हैं, माजी, हाल और मुस्तक़बिल। फारसी में हर फेल और उनकी कई किस्में हो जाती हैं। हर फेल की तस्रीफ फारसी में 6 शक्लों में की जाती है, जैसे اول شخص مفرد، دوم شخص مفرد، سوم شخص مفرد، اول شخص جمع، دوم شخص جمع و سوم شخص جمع। सबसे पहला ज़माना ज़मान हाल सादे होता है, जो शेर और अदब के अलावा रोज़मर्रा की ज़िंदगी या बोलचाल के लिए ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता। अगर फ़ेल के आखिर में हम नून का इजाफा कर दें तो उस फेल का मस्तर बन जाता है। मस्तर किसी फेल के वाक़े होने को बताता है, लेकिन किसी ख़ास ज़माने से मखसूस नहीं होता और ना किसी शख्स से ताल्लुक़ रखता है। मिसाल के तौर पर खंदीदन की जड़ या सरचश्मा मामूली ज़मान हाल में खंद होगा और उसके आखिर में मीम, ये, दाल, यम, यद, नद बढ़ा देने से ज़मान हाल में खंदीदम बन जाएगा। ये ज़मान हाल सादे कहा जाता है और उसकी शक्लें इस तरह होंगी: खंदम, खंदी, खंदत, خندیم، خندید، خندن. حالا من از همه شما خواهش میکنم که 6 صورت فعل‌های ساده رو در زمان حال ساده بگید. بله خیلی ممنون. گفتن. ریشه حال گفتن میشه گوی، گویم، گویی، گوید، گوییم، گویید، گویند. گوی، گویم، گویی، گوید، گوییم، گویید، گوید. ریشه حال رفتن میشه رو، روم، روی، رود، رویم، روید، روند. رو، روم، روی، رود، رویم، روید، روند. خواندن. ریشه حال خواندن می شود خواند. خوانم، خوانی، خواند. خوانیم، خوانید، خوانند. خوان، خوانم، خوانی، خواند. خوانیم، خوانید، خوانند. شنیدن. ریشه حال شنیدن میشه شنو. شنوم، شنوی، شنود. شنویم، شنوید، شنوند. شنو، شنوم، شنوی، شنود. شنویم، شنوید، شنوند. خوردن. ریشه حال خوردن میشه خور. خورم، خوری، خورد. خوریم، خورید، خورند. ریشه حال نوشیدن میشه نوش، نوشم، نوشی، نوشد. نوشیم، نوشید، نوشند. نوش، نوشم، نوشی، نوشد. نوشیم، نوشید، نوشند. ریشه حال خوابیدن
میشه خواب. خوابم، خوابی، خوابد. خوابیم، خوابید، خوابند. خواب، خوابم، خوابی، خوابد. خوابیم، خوابید، خوابند. دویدن. ریشه حال دویدن می شود دو. دوم، دوید، دود. دویم، دوید، دوند. دو. دوم، دوی، دود. دویم، دوید، دوند. जैसा कि मैंने बताया, हाल सादे या मुज़ारे सादे ज़्यादातर पुरानी किताबों या अशआर में इस्तेमाल होता है और आजकल की बोलचाल में उसका इस्तेमाल नहीं होता, इसीलिए हम उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे। बस एक चीज़ है जो सब अफ़आल में मुश्तरक है और वो ये है कि मुतकल्लिम वाहिद, गायब वाहिद, मुखातब वाहिद और उसी तरह जम्ए मुतकल्लिम, जम्ए गायब और जम्ए मुखातब की अलामतें जो फेल के आखिर में होती हैं बदलती रहती हैं। कुछ अफ़आल सादे होते हैं और कुछ अफ़आल मुरक्कब। सादे अफ़आल जैसे रफ्तन, आमदन, خواندن، نوشتن، خوردن، خوابیدن، دیدن، شنیدن، دانستن و خواستن. مرکب افعال دو حصوں سے تشکیل پاتے ہیں جیسے نگاه کردن، دوست داشتن، نقاشی کشیدن، راه رفتن، ورزش کردن و تماس گرفتن. آمدن، رفتن، خواندن، خوابیدن، نوشتن، دانستن، خوردن، دیدن، خواستن. افعال مرکب: دوست داشتن، نگاه کردن، راه رفتن، ورزش کردن، تمیز کردن، نقاشی کشیدن، تماس گرفتن، غذا خوردن. دوست داشتن، نگاه کردن، ورزش کردن، نقاشی کردن، تمیز کردن. इसी तरह के बहुत से अफ़आल हैं, लेकिन अगर आप यही कुछ सादा अफ़आल और कुछ मुरक्कब अफ़आल सीख लें और याद कर लें तो फारसी बोल सकते हैं। इसीलिए इसी वक्त मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि फारसी में बात करें ताकि सीख लें. ببین دانشجان، یاد گرفتن مطالب تئوری زبان آموزی لازم هست ولی کافی نیست. بهترین روش کاربردیه. یعنی شما علاوه بر تئوری باید در عمل هم به کار ببرید. कह रहे हैं कि किसी भी जबान को सीखने के लिए थ्योरी सीखना बहुत ज़रूरी होता है, पर काफ़ी नहीं होता और सबसे अच्छा तरीका वो होता है जिसमें प्रैक्टिस हो। इसीलिए आपको थ्योरी से सीखी हुई बातों की प्रैक्टिस करनी चाहिए. بله بله، خیلی ممنون. اینجا زیبا است. اینجا بسیار زیبا است. من خوشحال هستم که اینجا هستم. بگو من از این که اینجا آمدم خوشحالم یا خوشحال هستم. بله، من از این که اینجا آمدم خوشحال هستم و از شما خیلی ممنون هستم. زمان حال ساده خندیدن. ریشه زمان حال خندیدن یعنی خند به اضافه شناسه میم، ی، د، یم، ید، ند می شود
زمان حال ساده خندیدن. اول شخص مفرد. خند به اضافه میم می شود خندم. دوم شخص مفرد. خند به اضافه ی می شود خندی. سوم شخص مفرد. خند به اضافه د می شود خندد. اول شخص جمع. خند به اضافه یم می شود خندیم. دوم شخص جمع. خند به اضافه اید می شود خندید. سوم شخص جمع. خند به اضافه ند می شود خندند. خورم، خوری، خورد. خوریم، خورید، خورند. روم، روی، رود. رویم، روید، روند. خوانم، خوانی، خواند. خوانیم، خوانید، خوانند. شنوم، شنوی، شنود. شنویم، شنوید، شنوند. گویم، گویی، گوید. گوییم، گویید، گویند. آیم، آیی، آید. آییم، آیید، آیند. ایفتم، ایفتی، ایفتد، ایفتیم. ایفتید، ایفتند. دوم، دوی، دود. دویم، دوید، دوند. نشینم، نشینیم، نشیند. نشینیم، نشینید، نشینند. نویسم، نویسی، نویسد. نویسیم، نویسید، نویسند. خوابم، خوابی، خوابد. خوابیم، خوابید، خوابند. دارم، داری، دارد. داریم، دارید، دارند. بینم، بینیم، بیند. بینیم، بینید، بینند.